دوستا و قومای گل سلام. دیروز ما یک ویدیو جور کرده بودم در درخواست یک قوما که است درخواست کرده بود که در کویته حالات نوجوانا که است بسیار خسته حال است. نوجوانا که است و شریک است طرف خاندونی است. ایتر بوگی که از خاندو دل برداشته هستند و تمامی در انتظار ازی هستند که یک گورنگ خود خورا در بار برسند. در امید بار اونا که است طرف خاندو توجه نمیده. امروز که است اونا باز که است میسیج کردن کدام مطلب ما قصدیر در کویته نبودم. واقعا از اینکه مطلب سیچویشن کویته چقدر بد است ما لا علم استم. این گبر ما باید قبول کنم واقعا که است ما در کویته نماندم قصدیر که است و ما واقعا خبر نیستم مطلب من گراوند سیچویشن چیز است. دیگه اونا مگه او مردم استودنت ها که وقت مطلب طرفی تیچرای توغونه که مستن که است یار اینا خوب تعلیم حاصل کرده اینا استاد جور شدن لیکن تنخواه اینا که است بسیار کم است. بس طرف تنخواه اینا توغمنه و طرف مردمایی که در بار رفته و اینکمی مردمایی که در بار است اونا حتی مزدورش هم اینکم از بسیار زیاد است. از لحاظ پیسه که است بازی تقابل که اونا مگه یار مو خاندور چیز کنی وقتی که مثلا که است اونایی که خواندن اونایی که استادای از ما هستن اونا فول خسته حال زندگی دارن فول کم تنخواه دارن در مقابل شو آدمایی که از اینجا بار رفتن فول امو نارمل مزدوری که مونا مزدورام که است اونا فول فرست کلاس کمایی نه در اونجا هم که است خانه جور نه در کویته هم که است خانه جور نه غړ ارسیانن مطلب خلاصه است که تفریح مفریح مونن شما خودشم خبر هستین دیگه مزو خاطر مگه نوجوانا که است تمام رجحان شی طرفی چیزا رفته یا که مثلا نه در انتظار بار هستن یا که بس ناامید میشن طرفی نشه موره دیگه ما واقعا راست که بگی سیچویشن کم چون خبر هستم و دیگه بلی دل ما هم است لیکن مسئله تر است که اگر شما توجه داده باشین ما همیشه که است درباره ساختار که است گپ زدم همیشه که است درباره کلچر گپ زدم یقین که موتیویشن یک گوتر گپ است که ما از که است تامنم یعنی شاید شما از پیشم اگر گپایز ما گوش کرده باشین ما همیشه گفتم که ما از سلف هلپ والا که است انزنا از کتابا که است ما کوشش کنم که تا یک حد که است دور باشم و خود هم دیگه ایتر نمادم و تر طرف زینه مادم که مطلب ما که است مردمار که است خوف فروشی دزی سنس کنم که اونا را بگیرم که است یار موتیویشنال اسپیچ کنم یا مطلب موتیویت کنم. وجهش چیز است؟ وجهش از خاطر ازی است که این چیزا که است نه صرف تو برای یک لمحاتی است. یعنی مثلا ما یک ذاتی قصه از خود بگم یگو کس گوش کنه انسپایر شونه برای دامنیت نیم گنٹه بعد تا یگو گانا تا یگو نوها تا یگو نات تا یگو خطبه تا یگو یوتیوب ویدیوی دیگه تا یگو دن ویدیوی پیشی سگ تا یزو کست گمش دو کست مور او کست زیاد چی مور امزو خاطر در نظر از ما ای ترکی صرف تو بگی یار دزی بنیاد که مثلا گو کس یگو گپ مر بگه ما ازی الله شما خود شما خبر نزی الله مثالا کلو است که مطلب شما اینترنت تو کن اینترنت پورم زی الله مثال است مردم که استم زی الله مثالا یک دنه دو دنه نه فول کلو مثلا لیکن او کست در مغز مردم که است نمیشنه در مغز نوجوانان نمیشنه او چیزی که مثلا میتن نوجوانان رو تبدیل کنه او ساختاری جامعه است او چیز که است او فرهنگ از ماست کلچر از ماست او چیز باید بدلیش نه. شما اگر تو قد باشین ما زیادتر زورم که است بریم زو لیکن باوجود زو ما که است درخواست از قومار که است احترام منم بریم زو که است ما یک دوسری قصه که است از منی ذاتی زندگی خو منو بس ما واپس که است طرفی مین مسائل طرفی زو فرهنگی مسائل مرم مگم تا ما قصار که ما منم ای که است صرف برای از ما اپلیکیبل است دیگه قوما که است شاید اینا حل مسئله و مسائل از مو حل نو ای قصار که ما منم دینوانی حل مسائل نوجوانانی است صرف ما احترامی درخواست از قوما که است ما قصار که است من خب قصه یک دنیش ما ایتر بگم که اموت ما که ما استودنت بودم در او که است میخواندم بس دیگه یک زمان که است مو کم فاینانشل حالات خانه از مو که است خراب بود بس ما که است گفتم یار ما که است منی اقتصادی خانه کنتریبیوت کنم لیکن تعلیم مو مکمل نشد دیگه مطلب خست تعلیم نداشتی که مثلا که است گو دنا سایس پشت گو سای نوکری بگشتی
بزگو هنرم کسته نداشتم باز مطلب در عنوان یک سلوشن کسته ایتنی که مطلب ما از پشت هنر نگشتم نه از او پیش ما کسته کاری چوب کردم ما کسته تقریبا 3 سال من یک دانه کارخانه چوب کار کردم یاد داشتم که مثلا کورسیار که تو نمو بافی ما یاد داشتم که مثلا کورسیار مو بافتی مثلا د ټیکه برای زو کسته کارم مکدم کورسیار کسته مو فیتینگ شرم کسته مو مکدم مثلا کسته تر نبود که مثلا ما تلاش نکردم تلاش میکردم که مثلا ما کسته یاد داشته باشی خوش خبرن که منی معاشره از ما سیچویشنی ترسته که یک آدم که مگه شاگرده دیگه اور کسته کار یاد نمیده در قراری کسته خوشم خبر استن کوشش نکید تا یک حد او کسته شاگرد بوم نه مطلب شیرم قص کار یاد میده که یارو برای زو پروفیتیبل است بس کوشش نکود در حد شاگرد بوم نه هرچ قصدیر او شاگرد بوم نه تا که مطلب مو قصدیر مطلب زو استفادهش نه دیگه خودم خبر نه بد قسمتی یک کلچر منی از موست دیگه ما تقریبا 3 سال من از کارخانه بودم یک بیسیک چیزایش که یاد گرفته دم لیکن او قصد نبود که مثلا من خانه که است کنتریبیوشن شنو قصد تایمی که ما اونجا سپند میکردی من خانه از ما یکو مینینگفول والا که است فاینانشل کنتریبیوشن ما نمیتونستم اوتیم که است بازم خاطر ما گفتم ما یک کار یاد بگیرم که فرم سال که واقعا ما بتونم من خانه که است قد بابیخ کست مددگار باشم من خانه کست بازم خاطر د ذهن از ما یمات که یار ما بورم کست کار گاڑی یاد بیرم کار گاڑی گوتر کار است خودم خبر استن که تو رای ام تو میتونی قچی کار کنی هم خطور مطلب اینکم داره لیک خو شاید اینکم شو زیاد نباشه ولیکن تو روی زو میتونی کاروبار کنی بس مطلب مقصد د ذهن از ما اینی بود که یار ما مورم کار انزیر یاد میگیرم بس د تروی انزی که است ما میتونی کاروبارم کنی مثلا تو گاڑی ای کونر که است بگیری ها روست کنی فکس کنی سودا کنی خلاصه که است کس د ذهن یک دریم داره دیگه او زمان که ما بچه بودیم زوالا که است بس ما بابی گفتم که بابای ما مطلب مردمار نمیشناسم تو بابی از ما که است رکشا والا گفتم خود تو رکشا والا درایور دیگه تو اگر بوری کار چیزا کنی بس بابی گفت منی رکشا خو کار شی قز پیسه نیست نه خود تو خبر مستریای شرکت تو شاگرداش کست تو لیکن اگر تو میخوای مثلا اگر تو بوری کاری کټه انجن کنی فرض مثال کسته کاری لاری کنی یا فرض مثال کاری ترک را کسته منی انزونا کسته مثلا کسته کافی پیسه است خود خبرونه کار شی هیوی انجن کسته چیز است لیکن نو کسته پیسه شم خوب از مقص خوب است گفتم خو صحیح است بس بابین بیچاره گشت پیدا کرد یک دنمزی چچیا که مو چچازارا که مگه مطلب کسته از KPK که ما از اوغونی مطلب کسته چچیا است دیگه او د منی علاقه حاضر کسته اونا کسته گیریج داشت اونا کاری لاری کسته مکد انجن لاری روست مکد بس مطلب شاگرداش تمام حاضر بود مطلب مستایشی انزی چچازارا بابی هم رفت قد زو گبز گفتتان صحیح است بیرو بچیخ کسته مو سمر تایم بود گرمیای سکولم بود ما گفتم زو کسته ما آغاز نم بس زو بعد سکولا که شروع شد بس سیکند تایم کسته آدم میشنه تا 3-4 ماه که تو د اسکول چوٹی است تو فرست کلاس مقصد بیسیک کاریات میگیری که زود بعدش چشت خدزو گبز گفته سه مطلب د گرمیا بای مطلب فول تایم بس تایم اسکول شد بس سوب تایم اسکول ور بعدش چشت کسته بای قد گیریز مو کار کنم و شاگرد ضرورت داره آدم ضرورت داره بایبین گفت خو سه بس صبحگاه رکشا والا دیگه مخانم بروری بایبین سر رکشا مرکز ورد صبحگاه کسته مو مادی دانی گیریج از کسته تاکد بس مو دان گریج که ما آمدم اینجی قد استایش ملاوشتم استایش کسته خوش اخلاق آدم بود او گفتان صحیح تو کسته بیشی دیگه شاگردان بود و دایر کسته قد ازناک تو بیشی بس مو یگو جای کسته گو لاری کسته لبی رود لاری خراب شده دین جنج بزو کسته قد سینیر شاگرد خو اونام بچای حاضر بود قد دو دنه سینیر شاگرد کسته و سامان مامان گرفتن گفت مو موری گودن لاری کسته خراب شده دمیرا کسته مو موری لاری کسته انجن شر کسته فیکس منی شمو کسته منی گریج بیش بس مو پیشن مای کسته بس ما باس قطستو گب میسن بس مو قدزو بچای حاضر شته دی همونجی بس دیگه خود خبر ریزه پیزه کارونای انجن منجدیر بوشوی نه مثلا بیسیکلی شاگرد که منم زومونه نه انجن که واز کده تر موگه بروشته دیست میده چیزا میده موگه بور نار کسته بوشوی پرزای زیر کسته صفایی مفایی کنو دیگه مو تر دیگه کارم کد ما منچ کسته کارم کدم پالوی زو گیریج از نه یک دنه دکانی پرزا پارت بود اون کسته می سامانی چیزا کسته سودا مکد زیادتر کسته سامانی استعمال شده انجن کسته منی دکان شو سامانم زیاد نبود ما گام است و زیاد دیاتم نمونده
خلاصه دکان پرزپارد والا بود و پارت والا کسته اینجا ماده دیم نه تام بچای تام حاضر بودن اینا کسته که مودرو کار میکردیم موم این شتدی نو باکول کی پرزپارد و دومش کسته منی دکان ماده دمتر جنرال بندارم کدی تایم نان شد تمای چشت شد مو خو خبرم نبودم خو تمای چشت است باز مو تمای چشت کسته ای ترمونی کی موری از چیزه از هتل کسته نان میری مطلب نه خالص مو گود دیلینگ داشت باز مور کسته مشترکه مو کسته مخری مطلب تمامی سی کار از نان می بود که مطلب تمای چشت مو خودی کار ولا کسته تورنان میداد نه دیگه منی گریجا کسته رواج است باز مو چیکار کردی قد از یک دودن بچه حاضر که مو ریزه انگیز مو شاگرد بود نمنار کسته مو رای کردی د پیش از خان اونج کسته هتل موسی یک زمان کسته بود دیگه از اونجا مو رفتی منی انزو کرایی کسته کم یک لبیش سوزی یک لبیش کسته کم دال کم گوشت و خبر نیم شما گرده دکانه ای مستریا کسته خوردن خبر نیم شما خوردن نه خوردن برحال مو کسته از اونجی مو ترکاری گرفت یک چند نان گرفت یا مادی بزمون چی کسته بچه حضر گو مخورد گفت خود توم شاگرد دیگه علمو گفت بیا بیش نان بخوری علمو قزنا کسته نان بخوردی بزمو باکولی حضر که منجی بودم دکانی پرزپارت والا کی بود او کسته بسیار کسته تر بد گفت مطلب مرا گفت دیگه گفت یار چی بد دور آمده گفت مردما کسته زولاتای خ بیزاره مردما کسته نان اولاتای خور پورا نمیتن زولاتای خ بیزاره بریزی کی اولاتای خ کورش پور کنه اولاتای خ کسته میره د دکانی مردما کسته پورتاون برای نان کسته مومی درو نان مخوردی امی کسته یار امی قبر کسته دایرکت انت روی درویم کسته ششت کسته گفت او چر کی بابی مروش کدت که مطلب مار سر رکشا ورد سوبیگا کسته انش طاقت نه قدوستا مستاقب درافت آلی توخ کو او دزو او دکان زو کسته لیده پرزپارت والا کسته این نان کی ورده دی مطلب ایسی کار تو بود مطلب ما یک نو شاگرد ماده دستام سیاه سوپ تا چشت رمو کسته تیلا انجینار کی ششته دی قچزه کسته دیگه یالی تمای چشت شده او خو مطلب از جیب سوخ دروز جیب زوخ درو نمیداد نه مطلب خود درو نان خودون خواسته و دیوم کسته لیکن صرف همه که وش کدت که یار بابیشی رکشا والا آورده بچه خور کسته ده اینجی شاگرد کده صرف برای امزو کسته یک دنه گبره امزو علم گیاره که مردمه از اولتاخ بیزارشده مردمه چی دو تر دو رسده که درو نانش پوره نمیتنه کسته امادن کسته بریزی که سرخ تیر کنه اولتاخ کسته آوردن دزمه کسته قدر بد لگی دیار مونان که درو منی دان خودخ ما چند لغمه خوردن نخوردن گبر که گفت نه دیگه نان د گلون مونج فول بند ما دیگه باز ما نان نخوردم دیگه باز ما گفتم ما کوریم کسته پوره پر شده بازمو بچه فهمید شاگرد فهمید گفت خیر دیگه گوی مردم کسته نشو تو چیزا کنو بچه کسته بسیار خوش اخلاق بود بچه حاضر گو کسته بس به هر حال نان از گلون متیر نشد دیگه بازمو نان مونج من نان من خورد کم جمع کرد باز ما هنر گفت میار ما یک ریزه کار دارم خانه ما کسته استانه ما ده باز ما صبح کسته ما قد استا گپ میزنم دیگه او گفتم این دیگه بریز ما کسته جگانی است دیگه مزون ما بال شدم رئیستم تا پیدل طرف خانه ده جیب زو خدا کرای بست بودم نبود ما خزم داد منی استم تر میما تم طرف تا می رفتم توکن کی بابی می کسته وش کد مره رکشا والا بود دیگه دم را کسته وش گفت کجا موری گفت چوتیشتی ما گفتم نه چوتی نشدم باز ما خچ قصه کنم و گفت خو خیر بچیم بال خیره خدا مهربان است و گو چیز دیگه کسته توغم به هر حال مطلب ما نمیخوایم شمور کسته تایم شمور ضایع کنم خط بورینگ قصه صوت خو باز مو رفتی چیزه دیگه مون روز کسته بابی ما رکشه چیزه پیسه چیزر مرد بس تافتا کت مو کرایه بس مردد ما خانه رفتم لیکن از بعد ما د ذهن گفتم خو یار ما کسته باید اینج که مطلب مردم اگر تو از خاطر یک چیز که تو تانه میده نه باید تو کسته مو کار تو باید کنی باید قوما گیار تو گو گب دی که بچه از مو کسته موتیویشن باید از منی درون خود تو باید قد منی زندگی خود تو قد گو واقع قد است شد خاص طور پر گو بد واقع کسته
او der macht mich نه تو میگی نه ما باید این ارکستر فیکس کن مگر تو نو چیز دمنی تو بود بس تو را برای خواز منی هرچ قدر را برای تو بن ماشه بازمزو خاطر اونو گب زو کست بسیار د دل زم چیزا کد گفتم تو ما یار ما می کار ما یاد گرفتنی هستم که هستم دیگه علی مطلب اگر قوما از مو کی دکان خو از چچ زارا بود نه زونا بود لیکن یک قومای دیگه کست که ازری ما بود گونزالا کست گم میزن تانه د تو یک پیغور کست د بازمزو خاطر ما کستور د دل خو مطلب زیاده نگرفتن که کین بگیریم مطلب کست ما زیاده گرفتم که ما می کار کردنی هستم بازمزو خاطر ما قد مامای ریزی خاردیم از پشتی کار زیاده می گشتی خب بور گوجایی کست پیدا کنی بازما دی دکانی یک افغانا کست بلی اخبار توم کده افغانا هم تر ادورتایزمنت کدد که یار اگر تو میخوای ترکاری یاد بگیری فرمثال تو کار موچی یاد میگیری یا ترکانی یاد میگیری یا مکانیک یاد میگیری یا الکترونیکس کست تو کوچ یاد میگیری مثلا نه تور پیسه مطلب کست د حساب فیس والا تور چارج میکرد بس تور میشن تور میگد موتور گارانتی این قضیات هر دوم ادورتایزمنت اخبار خواندی از اون کست مور پرزش گرفتی مادی گشتی منیز گلیا کست پالوی زی پرنس رود منیز گلیایشی روی درویزو که گلیا است ما نماز نه داد منم که پرنس رود پررل از یک بلوک رود نه ما بین جنا رود ما بین از کدام رود مو که مطلب مین رود بازاری لاقت بازار بخال می دو رود که دا ما بین از نه یک بلوک ریزه گلیای منیز گلیایش گشتی یک دنافیس از نارکس پیدا که تو کدی اون خالی یک دنافیس است که مطلب یک کمره منیش یک دو دنه وقو کست شیشته اونجی نه اونا کست دکان موچی دارن نه دکانی درزی دارن نه کست اونا دکانی چیزا دارن اونا خلاصه چیکار کرده که یک آفیس از خود خواست کرده باز رفته دن قد دکانای درزی و مثلا کست موچی و الکترونیکس والا و مکانیک والا اینا قد زنا کست گب زده تدخو مو مطلب شاگرد رینی برایشم کست رینی بس پیسهش کست نسبه منی فیس شرکت چطور منی چیکار نمونی به هر حال دیگه مو اون چی رفتی تو که یار یه خو تر کریدیبل چیزا نیه تر مو پیسه خم بدی چرکی نه یک آفیس تر چیز نداره بس مور تو خو گوجای رهی کنه که یادم نده کار به هر حال مو اون چی کست مایوس شدی باز دوباره آردیم سرچ گشته بس پیدا کردی تاکه تی سی سی کست پیدا کردی اگر شما خبر باشین کست تکنیکل ترینینگ سنتر کست در طرفی اسپینی رود کست نه بخشش نه اسپینی رود نه سرکی رود کست دیگه طرفی سرکی رود اینج کست که تکنیکل ترینینگ سنتر بود مطلب کست کولابریشنی حکومت پاکستان که جرمنی هر دوش کست مشترکه منجور کرد بس ما اونجا رفتم بس می چیزا کست آتو مکانیک کورس اونا کست در برای نو ما کست تو کورس داره تو میخان انجینر وازنی بستنی بهرحال اونجا خوب 3D میدی ولا کست چیزا یاد داد کانسپت چیزی که مطلب تو چطور ڈرائنگ جورنی و خوب بود مطلب چیزیشی دیگه اون مطلب تو سالید یک کانسپچوال ولا تو بنیاد چی جور نه و زود برای پرکتیکلش کست ما رفتم در قاضی آتوز کست مورایی که اگر قوما اگر خبر باشه بالنا طرف جنا رود کست یا منیم زو گلیش کست ما نام ضرور شکست ال دزین از منی است اگر شما خبر باشین ما بین بالنا طرف جنا رود کست طرف کینت کی تو موریا مو سایت شی اونج کست پس پشت منیم زو گلی از نه کست اونجا بلوک دکانای مکانیک هم است دکانای پرزپارد هم است دکانای زو بلوچام بودم اونج که مثلا کست اونا این شاک ابزرور کست جور نامو آین گراش کست اگر دوستا که دقت کویتا فامیلیار اونا کست اونو جایر خبر اونج کست قاضی آتوز یک دکان بود ما کست اونجی رفتم قدزنا کست برای پرکتیکلش بهرحال خلاصه تو که مثلا اینجا یک مقصد از یک قصه ما کست چیز است که تو که در یک جای ما رفتی تو رو مطلب یک مناسب روایق نبود بس لیکن از که گشتی تو مقابلش یک رای دیگر کست پیدا شد و او را کست بالکل باعزت بود اونجا نه صرف ما ترین کردی خودون از نا کست قاضی آتوز مور کست رایی کرد اونر از او کست بسیار خوب رفتار داشت و اونجا دو بچه ازرم کست میخواند یک دنشه میالم استرالیا ما کار مکانیک منه دیگه اینچ کست چیزا کست امین جیم کستم موضوع که معدد قبل نان شد ما نمیخوایم تایم شمور کست زای کن معلوم 20 منت کست قریب موشه
دیگه عموم جم که است اولنا روزی که مو دکان چیزی که بودی نان تیم نان چشت که شد دیگه منی کرایی که است نان وردت بز دیگه اونجی اوغانا بود شاگرداش که است زیادتر دودن بچه ازرم بود ما قدسنا یک جای که دم بز اونجی که است یک وستایش عیسایی بود امو نان اولنا روز که مطلب نان ورد منی کرایی که است وردت امو مثال دیگه یک طرفش سوزی یک طرفش دال یک طرفش که است گوشتم نان تا که نان شروع شد ما یک دو لقمه خوردم تو نگاه کرایی که است صاف شد بازو اموستای عیساییش کی بود که مطلب کم هوشیار آدم بود کم بالیاز آدم مر یک طرف کت پیسه دستان داد گفت بورونو او چلسته امازون چی کست بور کست برای خود کست چوله بگر امور کست منجی بیش بخار ما خبرم که تو کوریت پور نشد تو کست تا اوش کم تا دو مخورد شرک بچه تیز بود که اونا خبر بود که اینجی نان کم دیگه تو باید کست مکانیکا کلو کار نه بزونا کست گوشتم موشه دیگه ما رویه یک دنه عیسایی را که مطلب استایش بود قد رویه یک دنه آزره را اردوش کست دمانه گیریج یک دنهش یلا گیریجشی نبود لیکن یک دنهش کست گیریجشی گیریج خاص خود چخو نبود لیکن یک استایش منیش کست بود از جیب کست مر پیسه گفت بور کست تو ما خبرم تو کست دزی ماحول کټه نشته تو کست انجی گوشنا منده مر پیسه گفت بور تو کست نان علیده کست بریخ نان بگیره علیده کست دوتل نان بخور خب مقصدی از این استوری چیز است مقصد از این می بود قصه کست ذاتی زندگی نه که بعض اوقات دمی راه است که یک رود بلاک ما نه مثلا اگر ایت نم شکیار یک جای تو رفتی مثلا کست تو را برای گو چیز تو تلاش کردی او رای ترکی بند شد بس اگر تو بگی ارمان می اگی رای دیگه اگر می رایم بند شد ما کست بس اعلامونم اگر از اول رویه داشتین آدم کست منی زندگی خیلی پیش شد نموری موتیویشن اونی که موشه که خاص طور پر اینی که مطلب پازیتیو چیز باشه اصل موتیویشن که موشه او از نگاتیو موشه اونو که موشه که مثلا تو گو چیز ده سر خو بخوری بزور کست تو ده دل خو بگیری بگیار کست فرمثال ما کست اینی از خاطر اینزی ضعف ما کست اینی جایی یا ذلیل شدم یا مثلا خوار شدم یا مثلا کار ما نشد بس ما باید اینی خد از ما کست باید دوباره نشنه بس اگر تو از پشت گشت تو کست پیدا میتنی دیگه موتیویشن که در نظر از ما از یخو از سخت حالاتی که منی زندگی است ما چیزا والا درباره جذبی آزرگی والایشم گفتم لیکن ما یک ذاتی والا یک پازیتیو والایشم میگم دیوم چیز که مطلب تو رو زیاد انکریج میتونه در نسبت از اینکه ما بگم منال ما مستن بچه از رو گور بگم نه شاید از نه اثر نکنه لیکن ای کو بابا کست بسیار کټه رول داره ما که چیزی هم شده بود مثلا کست سکالرشپ ما شد ما کست مادم د امریکا کمادم اول نه دفعه که ما مثلا قد کیخ که ما گپ زدم قد مادر ما گپ زدم خدا بیامرزه مادرم کست سکول نرفتد کالج نرفتد لکایی نمیتونست خوانده نمیتونست لیکن دیگه مزو خاطر اول نه دفعه که مثلا ما قچ گپ زدم ما گفتم خو این ما مثلا کست د انجی د امریکایی دیگه نه شما د پاکستان رواج میه که مثلا تو میگیارم ما گو چیز بخوایم برای تو کست تو مزینجی برام برای از ما کست چیز میخوایم مثلا ما مزینجی از امریکا گو چیز میخوایم ما کست برای استوری کنم ننیم گفت بچه ما از تو هیچ چیز نمیخوایم واحد چیز که ما مثلا کست از تو میخوایم ما گو چیز د کار از منی است واحد چیز که ما از تو میخوایم اون نام است دیگه نالی تو ما واقعا دیگه او د دل خو ما متهم گفتم که کاش که تو از ما گو چیز بخوای مثلا کاش که تو از ما گو چیز میخواستی دیگه ما کست برای تو کست او پورام شو دریم کردم نام کست بسیار کست یک کلان دیماند است بسیار کلان چیز است نال تو ما تبالی برای زو کست پورا نشته میتنی مقصدی مادر ما اینه بود که مت تو پشت شهرت کست بگشت تو خبر بود که مثلا کست تنی که زو علاقه مساش بود که یار تو گو کس جور شون برای خود خو اصلا تو امزی ملک د زو ملک تو رفته مسافر شده قصه اختیار تو برداشت کردی تو اونجا رفته مثلا تو تنهای خم زندگی نی کسم سپورت پس پشت نیه من یک دنه ملک بیگانه که تو رفته تو مطلب تو رایخ گم نکنی تو اونجا گو چیز جور شده بیا مقصد دیگه وزو کسته اینه بود تو مثلا تو خیلی اون مادر دیگه نال مثلا مادر کست است تو بهتری اولاد خور کسته میخواه او کست از ما گو پیسه نخواست از ما کسته یکو فون نخواست از ما کسته یکو فرمثال کسته یکو کالا نخواست یکو جولری نخواست یکو تر فیزیکل چیز یکو تر متریال چیز از ما نخواست از ما گفت تو
یک نام کسته بزو کسته برای ما کسته بسیار کته موتیویشن هر تیم که ما منی خواندوی از ما خود خبر که بسیار لینکتی شد دیگه از خاطری ما باید لیده قصه بگم ویدیو کسته دور دراز میشه بسیار کسته ما سخت حالات بسیار سخت حالات تیر کردم دورانی که ما کسته استودنت بودم ما بسیار بد سیچویشنز هم کسته برای ما بسیار سخت علامات قسم کسته مددگار از من بود قسم کسته چیزا نبود مو قزاده نبود که ما کسته بیشتر قچی گپ دیم چرکی قدر کسی که ما سوچ میکردم که یاره میتونه رایز مر واز کنم تو میکردم سوچ میکردم نه یاری خماری رای کسته واز نمیتونه دومزو سیچویشن بودم که نه کس گاید کردنی والا بود نه کس مدد کردنی والا بود نه کس چیزا والا بسیار سخت سیچویشن کسته لیکن همیشه مو گبی مادرم که دیادم ما گفت خب بچیم تو اینچ که رفته دیگه تو که نام خور تو خراب نکنی مثلا کسته دیگه تو خونو یک گبی مادر کسته اونو کسته میشه دبلی دیل از ما بود بسیار که سخت حالات بود بسیار ناامیدی والا سیچویشن که مشد تو که ذهن ماد بزو کسته ما رو دوباره بیدار میکرد دوباره کسته ما چیزام کردم گفتم نه مو کسته این امکانی ناکامیش کسته باید اینج کسته نباشه دیگه خود تو کوینی مطلب ما دو گبره گفتم یکی است که مثلا تو منی زندگی است تو یک بد حالات باید فر مثال کسته قد است تو بد سیچویشن چونه یا که فر مثال کسته تو رو یگو کس که تو رو دستو عزیز باشه یگو کس که تو خوش داشته باشه او کس تو از گو چیز که بخواه نه که مثلا تو فون بخواه نه که مثلا تو یگو پیسه بخواه یا فر مثال چیزه بخواه نه تو یگو چیز بخواه که یار تو خود تو بال باری تو رو بگیار تو خود تو بس اونو چیز کسته این عالم که مادرها که مثلا از اولادای خو اگر بخواه چای که دختر باشه چای که بچه باشه بس اونا خودون چی کسته رای خواست منه لیکن بشک که مثلا اینال خو ایکی از من نخاننده بود رایز مر خواز نمیتونست بابی من نخاننده بود رایز مر خواز نمیتونست مشورم نمیتونست ما برار کلان خو خود مستام کلان بودم دیگه امزو خاطر خود من رایخ کسته واس کردم یا علم کسته بچاو دخترو یقین کن را است شرطی است که اونار کسته دجایزی که فر مثال موز دیست بگیری بعض جای ضرورت میشه که تو از دیست بگیری لیکن زیادتی تیما کسته تو باید کسته بیلی که اونا کسته خود خورای خواست کنه چرکی اگر تو مثلا یک دومنی یک سخت حالات رینی خاص طور پر بارامادو این البته ما کسته بر ما یک قصه دیگه بگم بز ما کسته درباره بارامادو ولا عرب کسته بگم اینی که مثلا ما درباره کلو آزر منم امی کست از کدام امی از کجا آمد مثلا موتیویشن امزی کست از کجا آمد موتیویشن امزی آمد که ما دکانی مستری کست ما کار میکردم دیگه او زمان بود که بامیان کست شکست خورد ما شاید قصر یک از پیشم کست قچ میکرده باشم بامیان کست دیگری طالبا آمد بس مو زمان کست مو خبری شرطوهم کرده دیگه ما خبری کست میخواندم خودم خبرم زمان کست یک تیما خبری صبح تیم خمای اخبارام امد بس یک زمان رواج شد که خبری اخبارام امد دو صفحه ولا کست خدا دانی اشتانه بود یا 12 بود یا 1.5 روپیه بود یا 2 روپیه ما داد من مطلب ارزان فول کم قیمت بود تیما پیشین کست سو اخبارات سودام کرد دیگه او خبریا کست اون مسلسل میمد با وجود اینکه مو پیسه کم بود تم اخبارات گرفته میخواندی دلی پوری ازره کست خراب بود چرک ازره گو شکست خورده دیگه تقریبا تمام چیز گیری چیزا مادت بس اینجا افغانا کلو قتل عام هم کردت خودم خبر این واقع مزار شدت بس د بامیان هم کست ناکشتت بس اینا کست دیگه جای هزار جادم کست آدم ازره گور کست کلو کشتت بس زمین دکانی مکانیک کست مو زمان که بامیان سقوط کرد ما کست یک افغان کست ما مو کست گاڑی خور وردت بس زمین که مطلب مو برای گاڑی ازو کست درو کارم کردی خیال از ما که ما تایراش واز میکردم برای اینکه مو بریک شکسته تو کنی همین که ما درو بریکاش واز میکردم چه کرسی خریشتت بزمون شتت بس از طرف از ما تو وقت خاطره شکل ازرگی داره گفت برادر جان ما گفت من خو خبر مو شاگرد بودی دیگه و مطلب عادت کاستمر بود دیگه اونجا ما گفت برادر جان یا شما کست مردم ما شدین یا رعایت ما شدین مقصد گپ شد که مثلا این عالم و حکمران است نال مثلا کست شمو کست مردم از موستن رعایت از موستن مثلا کست مترکی یک بادشاه است بس پس پشت کست او گپ از ما کست دزمه بسیار کست بدل گیت ونمون زمان کست مونج یک بچه از رگوم کست دیگه یک دکان دیگه کست و مستری بودسته اوم کست مات قدزمه کست مزول درد دیلم کردم گفت یارم مو این قص کلو از رگو کشته شده این قزالات خراب شده مو کست چیکار میتونی ما گفتم یک مستری توی یک شاگردی چیزا کست ما هستم
دیگه مو کست چیکار میتونی مطلب سجستشن هم زود که یار مو کست خط لکایی کنی برای اقوام متحده کست چیز رای کنی خلاصه کست او زمان گو در دور بود که آذر تقریبا هیچ چیز نداشت که مطلب گو آواز خو برو درکنه گو سورس آواز برو درکنه دیگه مزو خاطر ازو بعد چی مطلب 4-5 سال بعد چی که مثلا کست ما اول ندفعه دیست مو کست ده لپتاپ ما دیافر مثال اینترنت که مو داشتی تازه که مثلا کست گوگل که ما عادت بزو زمان دیگه چیز خونه بود مطلب گوگل گروپس بود ما موزبل گوگل گروپس کست برای آذر گو لکایی کدو خبری جمع کدو اونجا کست شروع کردی از دوری بلاگ آمد از بلاگ شروع کردی این حال تو خنال که دوری از اینکه مثلا کامرا ماده دوری چیز است ما روی کامرا استادش دازرگیس خود کستم مگه تو مثلا وی چیز بود تب یک گب یک دن افغان مثلا یک گبش که ما رو گفت نه که نه مثلا کست شما مردم از ما جور شدن یا شما رعایت از ما جور شدن ما چیزیش نوادم لیکن گبشم زو تانا والا و استایلی گبز دوشی چیزیش کستم زو تانا والا دیگه او کست بسیار د دل از ما ششت او کست دماغ از ما کست برو بدر نمشد که مطلب قوم از ما کسته یا مردم از ما کسته بور از رعایت باشه یا مثلا کسته چیزا بزرگ بعد که تو که تاریخار که تو میخوانی بزو کسته خو مزید کسته د دل تو میشنه تو خو مزید برید کسته واضح مشکیار مثلا مردم از ما کسته واقعا کسته د کدام سیچویشن کسته ما بوده برای امزو کسته بیل ما برایشم کسته صرف یک نمبر بدم که مثلا کسته ما که خواندم مطلب قد موتیویشن تعلق نداره لیکن ما میخوایم کسته صرف برایش مو کسته بگم که مثلا ما چطور وقتی که مثلا برای آذرگو سرچ کردی که خب قد آذر کسته چیکار شده دیگه ما کسته صرف برای زو کسته شمور یک ریزه ذهنی آزمایش میدم یک ریزه نمبر میدم که مثلا ما وقتی که ریالایز کردم خو یک گپ زد نه بعد که تو که مور میخوانی باز خواندن فرق نه مثلا بعض وقت یک جمله بازو کست قد استو استیک کنم یک جملهش کست تور مگیاره تو کنه که قد مردم استو کست چکار شده نال ما تو که یک جمله فیض محمدی کاتب را کست یک نمبر شیر کست ما کست صرف میخوایم قدش مو شیر کنم از مو کست وادر و طریق میشه ما کست مزو خاطرم میخوایم کست شمور تیز بگم خب مطابق فیض محمدی کاتب کست د ما بین 1890 تا 1891 یعنی د دورانی یک سال کسته د علاقه اوروزگان گیزو و شهرستان تقریبا 120,000 خانوار آذر کسته کشتم شد از بین مور توتالی مطلب کسته فول 120,000 120,000 خانوار آذر کسته بالکل از بین مور ختم شد مثلا اگر تو ساده کس از بلیش تیر باشه تو بگی خو 120,000 خانوار کشته شد 120,000 شاید بسیار کلانه لیکن شاید قصد زین چیم نه لیکن ما شمور میگم که مثلا او 120,000 خانوار چقدر کلان پیما چقدر بودینال مطلب ما قصد صرف بریزی که شمور ریالایز دل کنم ما شمور یک ذهنی آزمایش منم دیگه نال نارملی خانوار آذر کسته او زمان سایز شکسته ما بین 6 تا 10 بوده من یک خانوار آذر کسته 6 تا 10 نفر بوده خب مو 6 شرم نمیگیری که تای دارم نمیگیری که کلوه او مو میانگینچ بگیری اگر مو میانگینچ بگیری 8 میشه نه 6 تای 6 بسیار کمه دا کسته بسیار کلوه نمگم خانوار آذرگو 6م داشتن 7م داشتن 8م داشتن 9م داشتن میانگینچ اگر مو بگیری 8 نفر مو بگیری اگر مو فرض کنید میانگین خانوار آذر کسته او زمان اگر 8 نفر بود اگر تو یک لگو 20,000 خاندان را تو کسته بور 8م نگر 7 بگر اگر تو دا 7 کسته تو ضرب بدی 8 لگو 40,000 نفر شده یعنی در بین 1890 تا 1891 مطابق فیض محمد کاتب کسته تقریبا 8 لگو 40,000 نفر آذر کسته کشته شد در علاقه شهرستان گیزو و اوروزگان کسته خب 8 لگو 40,000 نفر کسته شما کسته شاید شندین یک مطلب ما در پوری قصر درونه ما شمور صرف درو یک سال را کسته درو قصیش مون که دا یک سال چقدر بور مو دیگه آذرگور الک و دیگه شلک مو صرف هم یک سال مو بگیریم مثلا کسته می 1,20,000 خانوار یا 8,40,000 نفر را کسته اگر مو بگیریم خب اگر می قتل عام نمیشد امو آذرگو کسته زنده مومند امروز کسته امو چقدر آبادی کسته جرم شد ما صرف میخوایم کسته بریشم کسته زینه آزمایش بگم دیگه اگر مو از 1890 رو بگیری تا 2025 رو بگیری
نارملی کسته رفتاری گروت ریتی پاپولیشن اگر مو این جنرال کسته دمنی افغانستان مو توخ کنی مطلب کسته خو چم خبر استین و خو مختلف در سال کسته گروت ریت پاپولیشن کسته مختلف نه بعض اوقات کسته تیز بعض اوقات سلو دیپند دیگه یک سال جنگ یک سال نا آرامی است یک سال اقتصاد خوبه یک سال اقتصاد بده یک سال حاصل خوبه یک سال حاصل بده یک سال مردم کسته مهاجرت نه یک سال کسته مردم مهاجرت زیاد نمونه مطلب فرق نه لیکن نارملی کسته اینا مگه اندازه که میزدن مگه رفتاری پاپولیشن کسته مابین 1.2 تا 2% بوده بس اگر مو کسته میانگین مزیر مو بگیریم مثلا مو بگیر مو رفتاری آبادی از سالانه گروت کسته اگر مو 1.8% بگیری 1.8% اگر مو کسته بگیری امروز کسته امو 8,40,000 نفر که اگر اونا کشته نمشد امروز او آبادی کسته تقریبا 7.84 میلیون انسان مشد دگالی شما خویرم گفته میتونن که یاری خو تو مطلب ما نیوریج گفته منیزی کسته که مطلب ما میگم رفتاری آبادی که رفتاری گروتی پاپولیشن که مطلب ما 1.8 میگم منیزی هم است که مویرم تو عمر کار چه قص کلو اولادات در ریزگی ممره چه قص مطلب خاتونو در سر زایش ممره یا فر مثال چه قص کلو مردم کسته سراتی جنگ کسته موره چه قص مردم از خاطر مهاجرت میشه نه تمام چیز منیزی کسته شامل دیگه تقریبا یال شما اندازه دین یال مطلب از رگو میگم مو شاید کسته ما اندازه از ما دیگه مطلب یال مو ریزب از رگو مو 7 میلیون آبادی داشته دیگه خو کم از کم آبادی از رگ 10 میلیون خوش شده دیگه تو کنو کی 7.84 مطلب کسته میلیون کسته تقریبا ابور 7.5 میلیون انسان بگر دیگه آبادی کابل کسته 4.4 میلیون است آبادی هرات کسته پاوکم 1 میلیون است آبادی غزنی هم مترکسته پاوکم آبادی مزار کسته پاوکم 1 میلیون است دیگه تو خود اندازه ده که مثلا کسته یعنی آبادی قندار هم کسته لا 1 میلیون کسته نمیرسه دیگه تو خود اندازه ده کابل شهر کلان است 4.4 دیگه اینال مثلا 7 میلیون 7.5 میلیون ازره اگر امروز مبود اونا کسته تقریبا 1.5 برابر کابل کسته آبادی ازره خالی کسته از بین رفته کشته شده صرف در مابین یک سال کسته دیگه تویر گفته میتونه که چند شهر کلان کسته که مو کسته میداشتی اگر او قزازرگو اونا کسته مبد اونا کسته مهاجرت مکد آبادی چیزه کسته ایتی اونا کسته چند کلان شهرار کسته پورم کد مثل مزار وری کسته تقریبا 6 دنه شاید 8 دنه کسته شهر کسته مو میداشت خالی آبادی ازره کسته جور دیگه شما اندازه دین چقدر کلان پیمانه کسته از رگو کسته کشته شد ماش صرف از خاطر ازو کم از بریزی برو بداشتم که نیچ سر که ما میخوان وزو کسته موتیویشن جور میشه که ما مثلا کسته بایم روی شما کسته بعض اوقات ما کسته کار خوری لامونم یقین که ما دنزی گرمیا کسته ما کسته باید کار مقدم اضافه کسته پیسام کسته مرافر زیادتر بهتر کسته پی کسته آفر بود بس پشتی کار بار کوی مکد لیکن ما خود مس خاطر زو وایت کردم که نه ما کسته بیشتم که مطلب نال مو باز مصروف مشی من یک دو هفته از بعد مو کسته زیاد نمیتن خودم بیل ما کسته زری گبا کسته ما کسته شیر نم دیگه مطلب قوما کسته زی اثر بلیز نه اثر مونه یا نمونه مو مثلا کسته کم از کم گبا کسته میزدم خب نال ما دوباره کسته طرف مین پوینت خمای که موتیویشن کسته باید کسته از اندرون باشه از بیرو ما اگر برای شما گو قصه که مونم یقین که او کسته شاید کسته برای یک 10 منیت و یک 15 منیت نیم گنته و قد شما باشه از بعد کسته شما ازیاد چم کسته ماره خب یک گپ دویم گپ ای ترسته که مسائل تعلیمی که مثلا کسته دوانه مابین کویته کسته ما کسته ریالایز مونم یک گلوک بچه کسته دخترو است اونا کسته ټیلنټیډ است اونا کسته ما اپلای نه داخلش کسته موشه پیش چیم از خود از ما کسته داخله کسته آسان ایسته است از تمام کلان ایسته که مثلا استام کټه مشکل ایسته ایسته که اگر تو حاضر هستی اگر تو غریب بچه هستی کرنگیز مور است تو باید فول اسکالرشیپ داشته باشی تو نه صرف کسته پر ټیوشن تو کسته شونه
برای زندگی تم کسته تو باید کسته داشته باشی. اگر نداشته باشی کسته برای تو بسیار بسیار کسته مشکل میشه. یا که تو گو فامیلی ممبر داشته باشی که مثلا پیسه داشته باشین که مثلا تو پورش کسته کاور کنی که او کسته از خاندانایی که انگلیزا که اینجا است از وسز نکسته لا برو بدرست. این حال قد از مو یک جای کار نه نوجوان دخترو نوجوان بچه بسیار مهنتی بسیار ټیلنتد بسیار مثلا کسته ذهین بچه هستن. اونا کسته ما بیچارگو کسته 4 سال که اسکول میخوانه اونا کسته تمام کلان پریشانیش چیز است مگر مو ठीक है مثلا نال مو 4 سال اسکول خوانده لیکن او قزمو کسته قرضدار میشی که آینده 15-20 سال کسته مو باید کار کنی تاکه مو کسته پیسه زور کسته بدی دیگه. تو کو خاندانای انگلیزایی که اینجا هستن نسل که هستن اکثر از نکسته اونا هم الله از وسش نیستن اکثر شی گلوش کسته د یونیورسیتی نموره چه خاطر نموره چرکی پیسهش توش نمگه یار ما کسته گرافت اینجا 4 سال خواندم ما مثلا کسته برای زونو قصدیر کسته کار کردنی هستم آیا ارزشم زیر داره یا نداره دیگه. از خاطر مردم کسته زیاتر که هستن اونا طرفی همزو اسوسییت والا کسته 2 ساله والا کسته دیگری هم ورک پرکتیکال والا است که ما همزین که گرفت مو کسته در طرف کار بوده دیگه. بسیار ذهین بسیار ټیلنټډ آدم ما همیشه است قد از ما گم یار شما چر نمیخوان نه یم یار مو خرزداریاشم خود تو سوچ کو مثلا کسته پیسې زورم کسته تو سوچ کو همزو خاطر تعلیم اینچ کسته بسیار بسیار کسته گران است. یک دوم کسته مسئله ویزا است خودم چون خبر استن بعضی داسته که قوما که پیسهش پورا مونه بریز نکسته ویزا اینی کسته بسیار کلان ایشو است دیگه. نال بریزی همونطور از پیشم که ما گفتم بریزی حل ازی کسته افراد نمیتونه نال از وس از منی است. نال مثلا اگر تو یگو قوما بگیار ما کسته د فلانی یونیورسیتی ما کسته ادمیشن مزما شده مثلا ما کستم قص ټیلنټډ هستم خو ما جی پی ای خوب است ما کسته اپلای کردم ما کسته داخلیم شده کورس هم خوب است یار تو قد از ما کسته مدد کنم بیا کسته تو مر مدد کنم مثلا کسته مر فاینانشلی کست او خزوس از مو برو بدرش خود چون خبر ما شمار درو مثال دادم که مثلا نال خاندانا انگلیس است دیگه. او بعض اوقات بعض قوما کسته اپروچ مونه مثلا دزی معامله کسته بس دمزو امید که یار مو کسته میتونم که خود تو حاضره می دیگه نال مثلا ما ټیلنټډ ما داخلیم شده یا فر مثال مو کسته دزمو هلپ کنم دیگه. تو کنو بزون چی کسته آدم فول شرم میشه از خاطر از شرم میشه که یارو موگی یار ما کسته واقعا کسته سزمانی است وقتی که انگلیزایی که دینج میشنه و از از نانی است دیگه از از مو کسته چطور میشه که مو اول نه جنریشن است و تازه چند سال شده مو کسته 20 سال 10 سال کسته مو چی کسته شیشته مخ نمیتونه دیگه واقعا کسته مو قز استرانگ نیست که مو بدی چرکی خودشون خبر استن اینج که مو مثلا کسته سالانه که مثلا تیوشن هم شونا کسته 45000 50000 60000 بعض اوقات د سال کسته تو تیوشنای تو ما دیگه تو از کجا کسته پورانی دیگه. مزو خاطر بس بعض اوقات که آدم معذرت نی بس تو خودتم بد محسوس مونی که تو مدد نتونستی بس دیگه مردم طرف کسته که هیچ چیزار خبر نیستن از حقیقتا خبر اونا خیال نه که یار تو مدد نمونی مثلا کسته یار شاید شما قصد نمیخواین که تو خودتون رسیدی تو نمیخوای دیگه کسته اینجا برسه. بس مزو خاطر کسته بسیار بریزمو کسته سخت تیر میشه مثلا امی که آدم ایرانی که مثلا یار خود کدام چرک اگر تو بخوای سمجاو کنی بس مردم خیال نکی یار تو درو نمیخوای قچ مدد کنی لیکن تو صرف درو کسته بهانه مونی. بس مزو خاطر کسته بریزمو کسته بسیار کسته نه چیزا سخت میشه بس حل ازی چیزا کسته اونم است که قوما همیشه که گفتم نه ایسی کلچر دیگه این چیزا کسته تو باید گروهی والا کار است تو باید کسته استودنت ها برای خود کسته سپورت گروپ کسته جور کنن بچه کسته یک جایی کی کسته آواز خو بال کنن آزرگویی کی دبار استن یک بلوک آزر است قوما است تو اگر از ناب گیار تو برای از ما کسته یک 50000 از ما کسته بدی تیوشن از مر برای 1 سال بدی خو شاید یک چند نازره باشه که افورد بیتن اکثر آزره نمی لیکن اگر تو بگیار مو کسته فرم سال $50 باشه $700 باشه یک بلوک مردم کسته میتن بزمزو خاطر تو این چیزا حل از نکسته تو باید خودی نوجوانای آزر کسته برای تو باید طرفی کراود فندینگ کسته تو بوری بزمی تر تو گروه ها که برای یک جور که یک دیگه خور سمجاو کنی راهار برایش واس کنی پیدا کنن سپورت کنن و برایش کسته کمپین کنن دیگه اینی اونو تیم موشه که مثلا کسته باید او بچای مو که ټیلنټډ هم است او بچای مو دخترو مو که ټیلنټډ است دیگه اونا باید ذمہ داری بگیرن ذمہ داری کریر خود تو باید خود بگیری علم
گپ دور میشه این که است دودن خوارو است که مطلب اردوش از استنفورد یونیورسیتی خانده بزونه یک دنیا از نکست برای گلدمن ساکس که است برای اینوستمنت از نکست کار میکنه بزو قصه شاید شما که است گوش کرده باشین از خود پادکست دارن دیگه اونم گمو اول روز که برای کار که مرفتدی مرکز یک دنه چیزا که است یک دنه هدایت نامه که است حساب کنه داد که مطلب منی زود 10 رولز از نار که است اول شیر داد که مطلب تو خود تو باید کست امو کریر از خود خور کست تو باید کست خود تو ددیست از خود خود بگیری مطلب تو انتظار نشی که اگر ما مهنت کدوم سخت کار کدوم ما خواندم ما تلاش کدوم بس منیجرز ما وش نه بس مار کست ترقی میده پروموت میده نه او تر نمیشه تو باید کست خود تو ددیست از خود تو باید بگشتی خو کدام راه ترقی است چطور کست ما قد کی شناخته شنم قد کی کار کنم چطور کست ما چی کارا کنم چطور کار خو ویزیبل کنم تا که ما کس ترقی کنم تو باید انتظار نشی که مثلا گو کس دیگه از دست بگیره تو بال کن تو باید خود تو راه برای خود بگشتی و پیدا کن برای قومام میگم که مثلا اونایی که ټیلنتید هستن خود چون خبر این یک ملک نیه دیگه این یک ملک هستن یک یونیورسیتی نیه چه قص کلو یونیورسیتی هست چه قص کلو کالج هست امزو خاطر انگلیزا که مونه د یک وخت که مثلا که است و اپلای نه اونا د یک وخت که است برای یک اپلیکیشن کې رینه اونا که است برای 50 دنه یونیورسيټي کې است رینه اگر مطلب برای نوکری ملازمت نه مزوله که است برای 50 دنه 100 دنه که است رینه دیگه اینجا که است تو برای اسکالرشپ کې اپلای نیم تو باید مزوله کنی تو نمیشه که تو خود دل خود یک ملک بسته کنی د یک یونیورسيټي بسته کنی د یک کالج بسته کنی د یک آدم بسته کنی و برای پیسې شامه مطلب هر قصد خود تو میتنی خاندان تو میتنه خصه کې نه میتنه برای مردم دیگه دور از ما دور کراون فندینگ خودون امریکایی که است گلوک جایی که کاراش پساومشن استودنت ها ما دارم برای گوری از چیز که گو کار میخوای پساومشن قابل اینترنت مور قصه خورمگه یار ما اینی کار کدوم یعنی کار خوب دارم مامونم یعنی از واسه از ما اینی جای ما اینی قص پیسه زرت از ما پساوستم مر فند کن بس مردم ها کس رینه یک $5 میده $1 میده $50 میده 100 میده گوش که زواش در 1000 میده دیگه اون تر کست استیستی کست و جمع میشه این جمع عالم بچه دخترو از مو کست باید تو باید خود تو دست خود کست بگیری یعنی چیزی خور کست دیگه امزو خاطر مو مطلب کست ای قرار باید کست تو باید اجتماعی کنی و دوباره کست مورم نه تا که مو سختار کلچر کست بدلی نشنه مو نمیتن تا که ایتا نم استودنت تا که از خودون چه گروه اینال مطلب ما خبر ما گو هزار استودنت نتورک داره هزار استودنت فدریشن که است مو داره دیگه اینی پلتفرم که شما داره اینی پلتفرم را صرف ده حد سیاسی کارا صرف ده حد چیزا والا باید نباشه صرف دنزی باشم که بچار صرف دزی نباشه که ما مثلا کریر کانسلینگ نه مثلا که باید سپورت گروپ هم داشته باشه و اگر مثلا مسئله ویزا است خب باید که باید استوریای بچار برو بدر کنه هر چقدر مثلا که اگر بچا دخترو ویزاش کی ریجکت شده اون استوریاش جمع کن بزرعی کن برای خبرها کستری کن خبرهای امنی دمزو ملکا کستری کن برای یونیورسیتیش کستری کن برای سیاستداناش کستری کن برای هیومن رایتس گروپش کست برای شرایی کن بس مطلب مقصد است که تو باید استوری باشه نه ریل استوریای بچا باشه که و بچار بگه خو یعنی بچه ټیلنټید نه تو خینی جی پی ایش یعنی قصد مثلا کست یعنی قصد مثبت نمبرایش کست یعنی قصد منی یعنی قصد خوب کارا کردن منی معاشره کسته دیگه اینا مطلب باوجود اونجا کسته اپلای کردن یا فرم سال یونیورسیتیش ریجکت نه یا یونیورسیتیش قبول کردن ویزا میلاو نشدن یا مثلا یونیورسیتی قبول کردن پیسهش کسته نداشتن تیوشنش نداشتن خلاصه اینتر استوریار شما برو بدر کن برای جنا کس ادوکیسی کی شما کنین باز چرک مردم خبر نیه اکثر مردم خبر نیه که مثلا د کویتا کسته چیکار میشه از بعد کسته شما کسته میتونن تبدیلی کنین دیگه این قرار کست در نظر از ما استودنت هایی میتونه استودنت گروپ هایی کست میتونه یک نفر نمیتونه این قرار دیگه این قرار کست کارای اجتماعی و اجتماعی کست میتونه چرا یک فرد از خود خو مجبوریات داره از خود خو مشکلات داره از خود خو چیزا داره مثلا کست ما شاید از دل مو میخواه چیزی مو میخواه لیکن تو اون که از وس مونیه بس مجبوری که خب بگیری خود خوره که مردم که گوتیم ریکوست مونه آدم بخی خود دادم فول شرم میشه دیگه خب دوستا امیدم تایمش زاینه اونم فول درو کست طریق میشه شما کست شاید نوتیس کرده باشین گب مکمل نشد گبا کلو بود لیکن اوا کست درو طریق میشه ما همز خاطر آخری گباشی صحیح گفتم نتونستم که مثلا ما استودنت والا سیشن میخواستم بگم خوب صحیح
لیکن ما به تیزی که بشه که واد رو طریق میشه امور صحیح گفته نتونستم. به هر حال قصه هنوز است، دردراز است. ما که تایم شما رو مزید ضایع نمونم. شما اگر سوال دارین، نگو تنقید دارین، نگو سجشن دارین، نگو چیزا دارین، در صورتی میسیج، در صورت پیغام که است دزما بیرسن یا در صورت کامنت که در زیر موزیک است بیرسنین. ما که کوشش مون دیگه اونایش که اجتماعی است، شخصی نه، اون چیزایی که اجتماعی است ما که ان شاء الله اونار که بینگانو که می فایده مزید مردم میرسه ما ضرور که بلیش که گپ مگم. خیال خوب بلین. یک جهان تشکر.